در فیلم اخیرتون سینما شهر قصه نقشی رو بازی میکنید که آشکارا با شباهت به زنده یاد پدرتون ساخته شده است. بله. هنگام بازی در این نقش سعی کردید کدام ویژگی پدرتان را برجسته کنید؟ خیلی ماجرای جالبی شد این قضیه. من فیلمنامه رو که خوندم، نقشی رو که بهم پیشنهاد کرده بودن، همونجوری که میخوندم هی پدرم رو میدیدم توش و هی میگفتم این حیف، چون که پدرم اگه سن و سالش میخورد این فیلم مال اون بود، خیلی آهنگ باسم بود. رفتم سر جلسه با کارگردان و دیگران اینو گفتم، گفتم که من خوب میخوندم اینجوری شد. شما گفتم که شما فکر میکنی بس باز چی صدات کردیم؟ اینه، من نمیدونستم که از پیش جزو برنامه فیلم این بود که هر کسی آیکونه، یه آیکون اون سینما باشه. من نصرت کریمی باشم، همسرم یه فروزانه، پسرم بهروزه، حالا با همون گیریم و اینا. اینو که گفت دیگه حرفی با هم نداشتیم دیگه، اوکی بود دیگه، رو غلطک افتادیم و بین عکساش یکی رو انتخاب کردیم. خب من 80-90% خیلی شبیه‌ام، با یه سری ریسکاری و پروک و اینا دیگه رسیدیم به 100%، تا حدی که گیریم که تموم شد عکس گرفتم از خودم، رفتم خونه گفتم بابا این کیه؟ نگاه کن خودم هم دیگه. گفتم نه بابا بهتر نگاه کن، خودم هم دیگه من. اصلا حتی همسر پدرم هم موند از میزان شباهت این قضیه. بعد تمام اون بازیگوشی که پدرم داشت در بازیگری در که تو فیلماش هست، همه اینا خود به خود اومد. فکر نکردم که حالا یه ویژگی خاصی، انقدر نقش درست نوشته شده بود و موقعیت‌ها درست بودن که نقش خود به خود اومد. من اصلا هیچ زوری نزدم، میگم همچنان میگم این فیلمو بابا بازی کرده، من فقط اجراش کردم، ولی کارمونه با امیدوارم به زودی اکرام بشه دوباره. آقا جون شما اینجا چیکار میکنی؟ به نظرت چیکار میکنم اینجا؟ عقلی نارس دومت بس خیانت کرد، تو دنبال دختری داری که استفاده کردی، اون چند روز نشسته پای سفره خوب گذاشت تو کاسه.